سلام، خوش اومدین به اولین قسمت پادکست کولیان. اگه دوست دارید بدونید ماجرای درست شدن این پادکست چیه و چرا اسم کولیان رو انتخاب کردیم، پیشنهاد میکنم قسمت 0 پادکست رو بشنوید. تو این پادکست میخوایم داستان‌ها و روایت‌های طنز بخونیم و از شما بازخورد بگیریم. این داستان‌ها و روایت‌ها متنوعن و ممکنه با تصوری که از طنز توی ذهنمون داریم متفاوت باشن. دوست داریم فارغ از این که تعریف طنز چیه و چه انتظاری ازش وجود داره، این متن‌ها رو بشنوید و حس و حالتون رو از شنیدنش با ما در میون بذارید. برای اینکه این پادکست راه بیفته، آدم‌های زیادی کمک کردن. از کیارش تنهای عزیز که از کشور گاهی دوست گاهی دشمن غیر همسایه انگلیس کمک کرد تا مشکل سایت میزبان و راه انداختن اپل پادکست رو حل کنیم، تا محمد راکعی، دوست مهربون ندیده‌ای که کمک کرد ضبطمون رو با کیفیت بهتری انجام بدیم. جلدهای پادکست رو ریحانه کفایتی طراحی کرده. مدیریت کانال تلگرام با بهار اصلانیه و زحمت تدوین رو هم نرگس داورپناه میکشه. تو این قسمت راضیه حسینی، کولی از شهر رشت، داستان نوکر شیطان رو میخونه. کولیان کسانی هستند که شاد و رها زندگی میکنن و میتونن دیگران رو سرگرم کنن. من محسنم و امیدوارم از شنیدن این قسمت لذت ببرید. کلاس اول بودم که فهمیدم با بقیه فرق دارم. بقیه که میگویم یعنی همه 30-40 نفر بچه های کلاس. فرقی که به هیچ دردم نمیخورد. بچه‌ای بودم که همیشه باید گوشه چپ نیمکت می نشست و عرضه نداشت قیچی را دست راست بگیرد. وقتی کل کلاس یک دست املا می نوشتن، تنها بی‌نظمی آرنج دست من بود که از نیمکت بیرون می زد. اوضاع وقتی جالبتر شد که فهمیدم از نظر بعضی ها سر و سری با فرشته پرت شده از بهشت دارم. یک چیزی توی مایه های نوکر یا دستیار شیطان. مادر دوستم وقتی فهمید که از 7 بچه‌اش نوکر شیطان در آمده، سریع دست به کار شد. مداد لای انگشت بچه گذاشت، سیاه و کبودش کرد، ولی بالاخره موفق شد این لکه ننگ را پاک کند. بچه راست دست شد. در اینجور مواقع مادرها طوری ذوق می‌کردند که انگار مدال اشرف مخلوقات به صورت نامرئی بر گردنشان آویخته شده بود و همه فرشتگان آسمان به افتخارشان بال می‌زدند. خداوند هم در گوش جبرئیل گفته دیدی بی خود نبود میگفتن باید به انسان سجده کنی؟ قدرت این نوع از موجود رو درک کردی؟ دوستم اعتقاد داشت هر کسی این استعداد را ندارد که تغییر دست بدهد. بعضی ها خدادادی خنگند، کاریش نمی شود کرد. از دست پدر و مادرم به شدت کفری بودم. اصلا انگار نه انگار من چپ دستم. هیچ تلاشی برای درست کردنم نمی کردند. حتی جلوی تلاش های من را هم می گرفتند. مثلا یک بار که تصمیم گرفتم چاقو بردارم و دست چپم را ببرم نگذاشتند. کلی هم داد و بیداد را انداختند. وقتی خواستم آنقدر با طناب محکم ببندمش که خشک شود و بیفتد، باز هم نگذاشتند. مدت‌ها بود که به سر راهی بودنم شک کرده بودم. این همه بیخیالی از یک پدر و مادر واقعی بعید بود. تا زمانی که دست چپ کنارم بود نمیتوانستم به راست دست شدن فکر کنم. هر بار تلاش میکردم با راست بنویسم، ناخودآگاه و بعد از چند دقیقه به چپ منحرف میشدم و دوباره روز از نو. توی سرویس چند باری تلاش کردم دست چپم را تا کتف از شیشه بیرون ببرم، بلکه به یک ماشین بخورد و نابود شود. ولی هر بار تنها چیزی که عایدم میشد بد و بیراهای راننده بود. البته 1-2 بار هم طوری پس گردنی خوردم که نیمکره راست و چپ مغزم جایشان عوض شد و برای چند دقیقه فکر کردم راست دست شدم. اما بالاخره یک روز راه حل را پیدا کردم. با مادرم رفته بودیم امامزاده. یادم نمیآید اسمش چه بود. ولی میگفتند خیلی حاجت میدهد. قبلا چند نفری را دیده بودم که به ذریح بسته شده و شفا گرفته بودند.
تقریبا اکثر مواقع یکی دو نفر با پارچه‌ای سبز رنگ به زریح گره خورده بودند. حاجتها آنقدر زیاد بود که گاهی جا برای بستن پیدا نمی‌شد. کافی بود فقط نیم ساعت در امامزاده بنشینی تا متوجه شوی حاجتها چیست. یکی برای اینکه بخت دخترش باز شود او را بسته بود، آن یکی می‌خواست پسر بزاید. یکی هم بعد از 11 تا بچه می‌خواست دیگر نزاید. رفتیم سمت زریح. آن روز هیچ کس را نبسته بودند. خلوت بود. روی قلمبه‌های فلزی دست کشیدم و یکیشان را بوسیدم. بوی فلز و گلاب میداد. صورتم را به زریح چسباندم و یک چشمی داخل را نگاه کردم. چراغی سبز رنگ روشن بود. روی قبر و دور تا دورش کلی پول ریخته بود. داشتم با یکی از پارچه‌های سبز گره خورده به زریح ور می‌رفتم که یکو چیزی توی مغزم جرقه زد. میدانستم اگر مکث کنم همان عقل اندک کودکیم منصرفم خواهد کرد. پس بدون هیچ تعللی کار را یکسره کردم. افتادم روی زمین، کمی هم خودم را تکان دادم. شبیه ماهی‌هایی که هنوز جانی در بدن دارند و روی سینی ماهی فروش بالا و پایین میپرند. برای اینکه پیازداغ قضیه را زیاد کنم، زبانم را هم از دهانم انداختم بیرون. البته اینجای کارم اشتباه بود. یکی از وسط جمعیت داد زد زبونو بندازین تو دهنش، الان گازش میگیره، بندازین تو. و یکی از زنها سریع دست به کار شد. با همان دسته که کفشایش را گرفته بود. داشتم زیر چشمی نگاهش میکردم. انگشتهایش توی کفش بود. کفشی که مجبور بود بوی گند جوراب پارازیان پاره‌اش را تحمل کند. دیگر مطمئن شدم بچه سر راهیم. مادرم مثل مجسمه ایستاده بود و داشت نگاه هم میکرد. بجنب زن، نگذار این دست کثیف به دهان من برسد، تکان بخور. میترسیدم اگر زبانم را بیاندازم تو لو بروم. با خودم گفتم خیلی هم انگشتایش توی کفش نبود. همون لبه بیرونی را گرفته بود. اصلا شاید این کفش‌ها رو تازه خریده، همین الان از جعبه درآورده. اما همیشه یک وضعیت بدتری هم وجود دارد. رسید بالای سرم. نمیدانم چرا فکر کرده بود با فک و آرواره‌های تیرکس طرف است. قبل از اینکه بخواهد دهانم را باز کند، کف هر کدام از دستایش یک توف غلیظ انداخت. دیگر تحمل این یکی را نداشتم. ناخواسته تیر آخر زده شد. بالا آوردم. مادرم این لحظه رو که دید قش کرد. کمی به اینکه بچه خودشانم امیدوار شدم. همه فهمیدن یک چیزیم شده. حالا باید دست به کار می شدم. همانطور افتاده روی زمین دستم را به طرف زریح دراز کردم و با ایما اشاره گفتم من را ببندند. خدا رو شکر جمعیت دور و برم کاملا پایه بودند. چه چیزی از این جذابتر؟ یک هیجان تازه. زندگی روزمره تمام می شد. سوژه جذابی برای پیگیری وجود داشت. اون دختره که به زریح بسته شده. یکی دستم را گرفت و بلند کرد. پارچه‌ای سبز براق دور مچم پیچید و به سمت زریح برد. یکو دیدم همه نقشه هایم دارد خراب می شود. داشتن دست راستم را می بستند. سریع با یک حرکت قلط زدم و آن طرفی شدم. چند تا تکان اضافه به خودم دادم و دست چپم را چسباندم به زریح. همان زن با جوراب پارازیان پاره گفت برش گردونید، دست راستش باید بسته بشه. دلم میخواست بلند شوم و کفش‌های توی دستش را در دهانش بچپانم. زنی که نزدیک به من نشسته بود گفت ولش کنید، همین چپو ببندید. حالا شد، خدا خیرت بدهد زن. مادر بیچارم تازه به هوش آمده بود ولی وقتی دید من را به زریح بسته‌اند دوباره از هوش رفت. تا اینجا همه چیز غیر از دست‌های توفی زن خوب پیش رفته بود. باید جوری نشان میدادم که مثلا لال شدم. در این مدت همه خواسته هایم را با دست راست می نوشتم. دقیقاً وقتی قابلیت راست دستی پیدا کردم به همه اعلام می کردم خوب شدم و زبانم باز شده. اما چند ساعت بعد مشکلی به وجود آمد که اصلاً بهش فکر نکرده بودم. شب. نمیدانستم آنهایی که به زریح بسته می شوند باید شب را تنها بگذرانند. سرایدار گفت اینجا کسی حق نداره شب بمونه جز اونی که بسته شده. نه راه پیش داشتم نه پس. مادرم مرا گذاشت و رفت. سکوت وحشتناکی بود. برگ‌ها از همه طرف به پنجره ها می‌خوردند. سایه ها همه جا بودند.
سایه مردی بلند قد با پالتویی که تا مچ پایش را پوشانده، دستی که از پشت پنجره تکان میخورد و گاهی به شیشه میکوبید. عرق سرد روی پیشانیم نشسته بود. تازه یادم آمد با قبرستان امامزاده فقط یک پنجره فاصله دارم. دقیقاً همین امشب باید باد و باران هم اضافه میشد. یکو هر دو لنگه پنجره رو به قبرستان باز شدن. هول کردم. بلند شدم که فرار کنم ولی دستم بسته بود. شمردم. تقریباً 6 یا 7 گره زده بودند. میخواستم با دندان بازشان کنم که دیدم در یک لحظه همه جا روشن شد. خودم را انداختم روی زمین. مشعصخر بود. در چارچوب در ایستاد و گفت نترس دختر جان، برات یه هم اتاقی آوردم. به کنارش نگاه کردم. دختری تقریباً 8-9 ساله ایستاده بود. ادامه داد این بیچاره رو همین چند دقیقه پیش آوردن. گفتن یا ببندش یا بذارش کنار خیابون. حتما مادرم پای سجاده آنقدر اشک ریخته و دعا کرده که نتیجه اش شده این. میگویند نباید دعای مادر را دست کم گرفت. شب تاریک و ترسناک را میتواند برایت دلنشین کند. این دختر هدیه‌ای بود، حتی اگر کلاً از جا تکان نمیخورد. حضورش برایم کافی بود. مدام سرش را به چپ و راست حرکت میداد. مشتی دختر رو طرف راست ذریح بست. بعد دورش یک دایره فرضی کشید. چیزهای زیر لب خواند و بهش فوت کرد. وقتی نگاه متعجبم را دید گفت میگن جنی شده. این را که گفت احساس کردم رعد و برقی صاف خورده وسط فرق سرم. دختر یکو دهانش را باز کرد و صدای خرخری در آورد. همزمان هم چشمایش را به طرز وحشتناکی در کاسه چرخاند. مشعصخر پا تند کرد که برود. پاچه‌اش را گرفتم. گفت نترس، نمیتونه هیچ بلایی سرت بیاره. با دست به چراغ‌ها اشاره کردم که لااقل آنها را روشن بگذارد. گفت آها باشه الان خاموششون میکنم. سرم را به نشانه نه بالا بردم و گفت حتما این بالایی رو هم خاموش میکنم. ترسیدم حرکت دیگری کنم و چراغ‌های تیره برق رو هم خاموش کنم. شلوارش رو از دستم بیرون کشید و رفت. مطمئن نبودم مادرم پای سجاده دعایی هم کرده بود یا نفرین. سعی کردم اصلاً به طرف راست نگاه نکنم. ولی صداهایی که دختر از خودش در می آورد آنقدر ترسناک بود که برای قالب تویی کردن هیچ نیازی به نگاه نداشتم. تازه فهمیدم همه ترس‌های قبل از این مسخره بازی بودند. آدم وقتی درست و حسابی بترسد می تواند فرار کردن روح از بدن را کاملا حس کند. توی دلم گفتم خدایا غلط کردم نجاتم بده. فقط یه کاری کن صبح شه. به همین امامزاده قسم دیگه هیچ بلایی سر دست چپم نمیارم. یکو صدای کوبیده شدن چیزی به زمین آمد. آرام و طوری که فقط با یک چشم ببینم برگشتم طرف دختر. داشت سرش را با قدرت به زمین میکوبید. بعد از تقریباً 10-12 بار ایستاد. به من نگاه کرد و فهمید که دارم یک چشمی دید میزنم. دهانش مثل آدامس موزی کش آمد و خندید. اول لبخند زد و بعد بلند خندید. بعد در یک لحظه جدی شد. به سمتم خیز برداشت ولی خدا رو شکر مشعصخر هم مثل زنهای دور و برم گره زدن را خوب بلد بود. وقتی دید به من نمیرسد دستهایش را توی هوا تکان داد و صداهای عجیب و غریبی در آورد. دیگر توان نداشتم. مغزم جوش آورده بود و چیزی مثل آتش فشان از داخلم فوران کرد. تبدیل به جیغ‌های بنفشی شد و ازم بیرون زد. دهانم را به قاعده دهان یک اسب آبی باز کردم و تا جایی که توان داشتم جیغ زدم. مشعصخر سر رسید و چراغ‌ها را روشن کرد. خواستم حرف بزنم ولی مثل تلویزیون سیاه‌سفید خانه ما به پت پت افتادم. 2 دقیقه طول کشید تا بگویم آقا. هر حرف را 20 بار میگفتم تا برسم به بعدی. بالاخره بعد از 5 دقیقه جمله آقا بیا منو باز کن را گفتم. با تعجب به هم نگاه کرد و گفت جلل خالق چه زود، تا حالا هیچ کس اینقدر سریع شفا نگرفته بود. تو نظر کرده ویژه‌ای دختر. گفتم بیا. زور نداشتم کل جمله بیا سریعتر دستمو باز کن، میخوام برم خونه را بگویم. فقط گفتم خونه؟
اصلا حرفشو نزن. باید بمونی تا فردا. کلی آدم منتظرن. پارچه‌ای سبز و بزرگ آورد و انداخت روی دوشم. از همون سبزهای براق. گفتم چیه؟ گفت فردا میفهمی. چراغ‌ها رو خاموش کرد و رفت. هر چه داد زدم اصلا فایده نداشت. مچاله شده بودم توی خودم. نفسهایم سنگین بود. احساس می‌کردم یک وزنه 200 کیلویی روی قفسه سینه‌ام گذاشتن. هر چه آیه و سوره بلد بودم خواندم. زهرمارترین ساعت‌ها را گذراندم تا اینکه بالاخره صبح شد. دوست ندارم درباره آن روز صحبت کنم. زنهایی که سعی می‌کردند حتما یک تکه لباس از شفا گرفته بکنند. آنهایی که وقتی به لباس نرسیدن با خودشان گفتن اب نداره، یه مو ازش بکنیم هم غنیمت. کاشان پارچه سبز بلندتر بود. لااقل حیثیتم جلوی امامزاده حفظ می‌شد. حتی به جوراب‌هایم هم رحم نکردن. فقط توانستم یک تکه پارچه سبز برای خودم نگه دارم. پارچه‌ای قد برگ درختی که انسان‌های اولیه به عنوان پوشش استفاده می‌کردند. مادر و پدرم خوشحال بودن. انگار نه انگار همین چند روز پیش مثل بلبل حرف می‌زدم. بابا من فقط یک روز ادای لال‌ها را درآورده بودم. حالا طوری ذوق داشتن مثل اینکه داشتم جلوی جمع شاهنامه می‌خواندم. انگار نه انگار 5 دقیقه طول می‌کشید تا بتوانم یک کلمه را بگویم. غلغله‌ای برپا بود. در خانه ما صبح تا شب باز بود و هر روز مهمان میرفت و میآمد. آدم‌هایی که طوری نگاه هم می‌کردند انگار موجودی ناشناخته از فضا آمده. بعضی‌ها یک لباس می‌آوردند، تنم می‌کردند، بعد به عنوان تبرک با خودشان می‌بردند. بنده‌های خدا خبر نداشتند با چه کسی طرفند. تنها چیزی که عایدم شده بود بدبختی جدید بود. توی مدرسه با همه فرق داشتم. همه که میگویم یعنی کل 300-400 نفر مدرسه ابتدایی. چپ دستی بودم که لکنت زبان هم داشت.